The people of Afghanistan continue to endure a critical humanitarian crisis. Its 23 million residents are experiencing extreme food insecurity due to harsh mountain environments, lack of employment opportunities, poverty, and natural disasters which mostly affect the northern provinces of the country. Droughts are on the rise, and 25 provinces are estimated to be highly impacted by drought. Yet many people do not have access to clean, safe drinking water. Water and sanitation facilities are also limited, which is impacting the health and well-being of millions. The Aga Khan Agency for Habitat and the Aga Khan Foundation have been providing humanitarian assistance in Afghanistan for decades. Over the past 1 year, with support from the European Union, Humanitarian Aid, ECHO, AKAH, and AKF have led an emergency assistance and livelihood support program working with the most remote communities in Afghanistan's northeast and central highlands. The project aims to support communities in Baghlan, Bamyan, and Samangan, reaching more than 94,000 people with life-saving assistance with a focus on internally displaced persons, IDPs, returnees, households headed by women and persons with disabilities and other marginalized groups. The project improves health and hygiene by increasing access to water and sanitation for more than 57,000 people and meet immediate food needs for over 5,000 households. پروژه ایکو کامپوننت های واشش که است از جمله 60 دانه چهار، 30 دانه چای ترمیمی و 30 دانه چای جدید می باشه و 8 دانه ترمیمی شبکه ها به خاطر رساندن آب پاک در 3 ولایت افغانستان به مردم است. کارآمدهای مؤسسه اکا به نهایت خوش هستیم، خصوصا نمی چایی که برای ما کنده به خاطر از اینکه اینمی اولیا چا دارن اما غیر صحی هسته. این بسیار آب صحی، مفید و غیر ضرر هسته. ما به نهایت تشکر میکنیم از مؤسسه اکا. ما سابق یک چا داشتیم، یک مدتی آب داد، بعد از او خراب شد. مؤسسه آقا خان بعد دوباره را ترمیم کرد. تقریبا 25 خانه از آب استفاده میکنه. پیش از این آب نبود، مردم بسیار مشکلات مواجه بود. از راه دور آب می آورد، زمستان بود، لای چل خرابی و دیگه بود، نمیتونستن که راه دور بیارن. باز اینمی مؤسسه آقا خان آمدن، همین چاره که ترمیم کردن، مردم بسیار به سهولت با خوبی آب خود میبره، از آب خوب استفاده میکنه. دیگه ما از این کارمندای مؤسسه آقا خان خوش هستیم. از مؤسسه اسکان آقا خان بسیار خوشحال هستیم که برای ما یک حلقه چای آب آشامیدنی جور کرده که تقریبا 80 فامیل از او بیشتر ما از آن استفاده میکنیم که قبلا هم ما به بسیار در آب آشامیدنی مشکل داشتیم به خاطر از اینکه تقریبا در حدود 2 کیلومتر راه ما سفر کرده توسط مرکب میخواستیم که آب در اینجا انتقال بدیم. قبلا ما آبایی که استفاده میکردیم واقعا آب بسیار کثیف و بسیار ملوث، بسیار آلوده بود. ما تشکر میکنیم از مؤسسه آقا خان، از همه همکارایش که اینجا خدمت کرده، در این قسمت چا برای ما جور کرده تشکر میکنیم. زیاد خوشحال هستیم. زندگی جدید ما آغاز کردیم، یک نوآوری در این منطقه به وجود آمده. در 20 سال ما ایره ندیده بودیم، بسیار خوش هستیم. در قسمت آب آشامیدنی قبلا مشکلات مردم اولش خوینیه که آب آلوده باعث امراض همه مردم هم. در قدم دویمش دریا و چشمه بسیار دور از اینجا. تقریبا البته ما شما فکر بکنیم شاید از اینجا تا اونجا یک 800 متر را یا 900 متر را تخمینا بگوییم. دفتر یکم مشکلات را حل کرد، دیگه کدام مشکلات درباره آب مو نداریم به کلی. دیگه این ذخیره هم بخیر جور میشه و مردمایی که قبلا اینجا از آب مستفیض نبود اینا مستفیض میشه. جرای او کنده شده، جرای شیردان این ذخیره هم بخیر در حال آماده است.